دوست داری مثل فضانوردا کم غذا بخوری ولی همیشه پر انرژی و سرحال باشی؟ تناسب اندامت هم حفظ بشه. همونطور که دیدین غذا خوردن تو ایستگاه‌های فضایی به راحتی روی زمین نیست و برای همین فضانوردا ممکنه حتی 20 ساعت از شبانه روز چیزی نخورن، اما با انرژی کاراشون رو انجام بدن. اونا برای تامین مواد معدنی و ویتامین‌ها و مواد مغذیشون از جلبک سبز اسپیرولینا که یه ماده خاص اما طبیعی استفاده میکنن. جلبک سبز اسپیرولینا به عنوان یک ابرغذا شناخته میشه که میتونه کلی از نیازهای بدن رو تامین کنه و علاوه بر اینها با انرژی بخشیدن به شما و افزایش سوخت و ساز بدنتون میتونه باعث لاغریتون هم بشه. اگه شما هم میخواید جزء دسته افراد خوششانسی باشید که به این طلای سبز دست پیدا میکنه، همین حالا روی لینک زیر کلیک کنید و تا موجودیش تموم نشده سفارشتون رو ثبت کنید